This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 14. آن اتاق. آن اتاق. این کتاب. این کتاب. این پدر. این پدر. آن مادر. این بچه. این بچه. آن خواهر. آن خواهر. آن برادر. آن برادر. این ساعت. این ساعت. این خانم و این آقا. این خانم و این آقا. مرد و زن. مرد و زن. آن مرد و این زن. آن مرد و این زن. 3 صندلی. 3 صندلی. 1 صندلی. 1 صندلی. 1 صندلی. 1 صندلی. 7 کتاب و 8 قلم. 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 1 کتاب و 1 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 قلم. این 2 بچه. این 2 بچه. آن 9 میز. آن 9 میز. این میز و آن 10 مداد. این میز و آن 10 مداد. پدر و پسر. پدر و پسر. این مادر و دختر. این مادر و دختر. آن خواهر و برادر. آن خواهر و برادر. 5 برادر و 4 خواهر. 5 برادر و 4 خواهر. 1 روز و شب. 1 روز و شب. آن 1 اتاق. آن 1 اتاق. آن 10 اتاق. آن 10 اتاق. 8 ساعت. 8 ساعت.